این روزا پادکست و کتابای صوتی حسابی بینمون محبوب شدن و خیلیامون همزمان با انجام کارهای روزمره به کتابهای صوتی مورد علاقمون گوش میدیم و از لحظه هامون بهتر استفاده میکنیم. این کتابهای صوتی توی پلتفرم‌های ایرانی مختلف وجود دارن و میتونیم راحت تهیه‌شون کنیم. اگر شما هم دغدغه صوتی کردن کتابتون رو دارید، انتشارات متخصصان برای شما این امکان رو فراهم کرده که بتونید راحت و مثل آب خوردن کتابتون رو به صورت کتاب صوتی منتشر کنید. چطوری؟ فقط کافیه صدای مورد علاقتون رو از بین گویندگان ما انتخاب کنید و بقیه‌شو به ما بسپارید. انتشارات متخصصان.